سلام، چطوری؟ من که از این بازی ها با تو نمیکنم که خر. خوبی؟ سلام، قربونتون. امیدوارم خوب باشین. خوش اومدین به یه اپیزود دیگه با من در یک روز زمستانی خیلی با نورهای زیبای زمستانی که من خیلی دوستش دارم. اخ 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 چه خبره اینجا؟ خوبین، خوشین، سلامتین. ما امروز میخوایم با هم کلوچه درست کنیم. کلوچه لاهیجان. خیلی هیجان انگیزه. دارن خرابکاری میکنن. در بچه ها رو ببندیم. تخم مرغ که نذاشتین. شب بخیر. هوا دیگه سرد شده. براشون چیز زدیم. از این بابل رپا که تو خونهشون گرم بشه. روخان جون، شب بخیر عزیزم. تا فردا صبح خوش به حالتون. همیشه گفتم از اینکه زود میخوابن زود پا میشن قبطه میخورم. بریم سر کارمون. ما امروز میخوایم که کلوچه با هم درست کنیم. امروز که دیگه چرس کنم دم غروبه و خب زمستون زود شب میشه، ایرادی نداره. ولی کلوچه لاهیجان میخوایم با هم درست کنیم که خیلی کلوچه بامزه و خوشمزه ای. من خودم خیلی دوستش دارم. یک کلوچه مغزدار هیجان انگیزه. بریم دیگه. هم یکی بیرون موند. کاکلی تو کجا بودی؟ ببخشید بچه. معذرت. دم غروب گذاشتن. چه خوش رنگه. بی برو بالا. برو عزیزم. برو بابا جان. آفرین. شب بخیر. بریم. ما هم بریم. بودی بیا. جان من. جان من. نمیدونم که آشپزخونه تمیزه یا به هم ریخته است. بفرمایید بریم یه ذره ترتمیز کنیم و شروع کنیم. خیلی خوب، بریم سراغ کارمون. خوش آمدید به یک ویدئوی دیگه. دوباره سلام علیک بکنم باهاتون. امروز همونطور که گفتم ما میخوایم با هم یک کلوچه مغزداری درست بکنیم که منتسب به لاهیجان، که واقعا هم برای لاهیجانه و یک سری کارخانه ها از قدیم در شهر لاهیجان اون کلوچه ها رو درست میکردن به شکل سنتی تا جایی که من میدونم و بعد دیگه بسته بندی شد در کل ایران به اسم کلوچه های نادی و جوادیان و چیزهای این چنینی فروخته میشه. یک کلوچه سنتی هم توی خود لاهیجان کماکان هستش که روش ذره نقوشی داره و تفاوتش رو احتمالاً خود ساکنین اونجا میدونن. به نظر من تفاوتش خیلی کمه. بافت کلوچه سنتی کمی سبک‌تره، راستش یه ذره عطر بیشتری داره. حتی من احساس میکنم مثلا یه مقداری میخکیه. اگه اشتباه میکنم ما امروز میخک هم میزنیم. ولی خلاصه این کلوچه خوشمزه که واقعا هم خوشمزه است به نظر من یکی از اون چیزاییه که خیلی امضای ایرانی شرقی داره. ادویه‌های گرم و بسیار خوش عطر و قشنگیش هم اینه که حسابی خونه رو یه عطر و بوی را میندازه که بیاین و ببینیم. یعنی به به. بریم سراغ کارمون. یه ذره تعدد مواد داریم. تعدد مواد
یک تنوعی داره، یه مقدار مواد اون زیادم از این جهت که خب ما یه مواد میانی داریم، یه مواد خود خمیرمون رو داریم. مواد میانی رو من گذاشتم این سمت که در واقع در مغزی کلوچه ازش استفاده میشه، جلوتر بهتون معرفی میکنم. این سمت هم مواد خمیرم رو گذاشتم، در این حال که الان بهتون کم کم خواهم گفت ولی ممکنه که اون دقت لازم رو نداشته باشه، بنابراین در کپشن براتون مینویسم. برای شروع 3 تا تخم مرغ، 130 گرم پودر قند اضافه کنیم. حتما هم الکش کنیم. من که اصلا پودر قندم آبرو بره، یعنی به محض اینکه درشو وا کردم همین پیروزم باز کردم بسته‌شو، چنان رطوبتی گرفته که بیاین رو ببینین. اول اونایی که ازش رد میشه رو الک کنم ببینم چقدر گلوله داریم و تکلیفشون چیه. مثل رنده باش برخورد بکنید، خیلی سریع‌تره. از پشت قاشق هم میتونید استفاده کنید. ای گلوله در رفت. آره از پشت قاشق هم میتونید استفاده کنید، ولی مثلا هم میتونید با دست فشار بیارید و یه حس رنده بهش بدید، یعنی انگار رنده دارید میکنیدش. این از این. ما از همزن برقی میخوایم استفاده بکنیم. همزن رو میارم. اول باید تخم مرغ و پودر قندمون رو با هم ترکیب کنیم. اونقدر ترکیب کنیم که سبک بشه و روشن. این مقدار هوادهی اتفاق بیفته، سبک و روشن بشه. هم توی در واقع اون استند میکسرها همزن‌های کاسه‌ای میتونید انجام بدین، هم با این همزن، هم با دست که ازتون انرژی زیادی میگیره ولی با دست هم میتونید بکنید. اولش فقط برای اینکه خیلی گرد و خاک بلند نشه، مخصوصا با پودر قند، حالا بهش یک قاشق غذاخوری وانیل مایع، یا حالا وانیل مایع، من که وانیل مایع خیلی چیزیه، لایتی. اگه شما وانیل قوی تری دارین که کمتر، اگر هم پودری دارین یک قاشق مربا خوری وانیل پودری میتونید بهش اضافه کنید. خیلی خوب. یک قاشق غذاخوری عسل داریم، میتونید از شربت بار هم استفاده بکنید ولی من از عسل استفاده میکنم. این کمک میکنه که رطوبت در کلوچه هاتون بیشتر حفظ بشه و اون نرمی رو داشته باشه. و 90 گرم روغن گیاهی داریم، روغن مایع گیاهی که حالا هر روغنی دلتون بخواد، کنجد باشه، کانولا باشه و اینها. اول عسل، روغن مایع هم اضافه میکنم. بعد اینکه اینا رو اضافه کردم در حد مخلوط شدن دیگه، خیلی هم نزنید. غلظه‌اش رو می‌بینید بچه‌ها الان در چه اندازه‌ایه. بریم سراغ مواد خشکمون. 370 تا 375 گرم آرد داریم، آرد 3-0 قنادی هم منظوره. 9 گرم بیکینگ پودر بهش اضافه می‌کنیم و من در اینجا شیر خشک دارم. این شیر خشک رو به اندازه 40 تا 45 گرمه که اگر در دسترس نداشتید میتونید با نشاستم جایگزین کنید. بر صورت جایگزین دقیقی برای شیر خشک نمیتونه باشه. اگر بتونید خود شیر خشک رو تهیه کنید نتیجه بهتری خواهید داشت. اینا رو یه مقداری با هم ترکیب میکنم و بعد قراره که الکش بکنیم در ترکیب مایعمون. هم زدن از این مرحله به بعد خیلی باید آروم و آهسته اتفاق بیفته. خیلی ما نمیخوایم که همه زیادی بزنیم که آردمون گلوتن آزاد بکنه. پله پله میریزیم. اگر باز همزن کاسه‌ای دارید این کار رو میکنید، الان باید سریع پدل رو وصل بکنید و سرعت رو بیارید روی 1، یعنی با سرعت کم. اینجا هم من سرعت رو میارم روی 1، تقریبا 60% مواد خشکمون رو ریختم، با سرعت 1 آروم ترکیب میکنم. کافیه، همین اندازه کافیه. من یه شیطونی یه گاهی میکنم برای اینکه پرهامو تمیز کنم. یه لحظه. خب این گریز از مرکز پرها رو تمیز میکنم. دور ظرفمو تمیز میکنم. آرد زیاد کلوشمون رو صفر میکنه، بنابراین خیلی باید مراقب باشیم آرد زیادی نریزیم. احتمال داره که یه ذره حس بکنید که این چسبندگی داره
و الان ما با استراحتی که میدیم بهش چسبندگیشو میگیره. اصلا چیزی که باید مطمئن باشید بازم وابسته به میزان جذب رطوبت آردتون، وقتی دستتون خشک و تمیزه به خمیرتون دست میزنید نباید بچسبه به انگشتتون. رطوبتش زیاده و میل داره ولی خیلی کم میچسبه. این الان بره یه ذره استراحت بکنه خیلی بهترم میشه. بنابراین اگر دیدین خیلی رطوبت خمیرتون زیاده و خیلی چسبناکه ممکنه یهو با یه قاشق آرد حل بشه و دیگه نیازی نباشه که بیشتر بریزید. این خمیر الان باید بره برای حدود 1 الی 2 ساعت توی یخچال، یعنی بین دمای 4 تا 5 درجه سانتیگراد استراحت کنه. من الان میرم میذارم بیرون آشپزخونه و برم بذارم توی یخچال، گرمتر از بیرون میشه چون دمای بیرون الان 2 درجه است. بهش استراحت میدم و توی این فاصله ما میریم مواد میانیش رو درست میکنیم. سیلیکون بذارید ببرید داخل بهش بچسبونید که هوای موجود در محفظه باعث خشک شدن خمیرتون نشه. چون مشکلات اگر زمستون کار میکنید کمتره ولی اگر در تابستون دارید این ویدیو رو میبینید بیشتر. خب میذارمش بیرون، یه مقدار اینجا رو ترتمیز میکنم، برمیگردم با هم ترکیب مواد میانیش رو درست کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، بریم برای آماده سازی مواد میانی. ولی قبل از هر چیزی یه مقداری در واقع ادویه‌های معطر نیاز داریم از قبیل هل، دارچین، میخک، جوز هندی. بهتره که هل و میخک رو به شکل تازه آسیاب کنیم. من گذاشتمشون توی فر یه مقداری خشک بشن، رطوبت داشتن، حسابی رطوبتشون گرفته شده. چقدر؟ حدوداً 7-8 تا هل کامل رو، یک قاشق اگه به شکل پودری بگم یک قاشق چایخوری هل میخوایم و میخک هم 3 تا 4 تا دونه. بنابراین بیشتر هم نریزید که عطرش تند میشه. اینا رو من همینجوری میریزم. هلم با پوست میریزم، بریزیمش توی آسیا. یه ذره جوز هندی دارم اول رندش میکنم، یکیشم پرید. خب دارچین رو به شکل پودر دارم که اوکیه. حجمشون برای این کاسه بزرگ آسیاب من خیلی کمه. یه چیزی بهشون اضافه میکنم که کمک بکنه راحت‌تر و یک نواختر آسیاب بشن. میتونید 2 تا دونه قند اضافه کنید، مثلا یه ذره حجم بگیره. میتونید از شکر موادتون یه کمی بهش اضافه کنید. در رابطه با شکر مواد باید بهتون بگم که 2 تا شکر اگر دیده باشید وزن کردم، یه 60 گرم و یه 50 گرم. هر دو برای مواد میانیه اما در 2 مرحله اضافه میشه که جلوتر بهتون میگم. اینجا شما میتونید از این 50 گرمیه، از شکر 50 گرمیتون یه 2 قاشق این تو بریزید. ولی مواد رو الان براتون توضیح خواهم داد، ولی در نظر داشته باشین که ما شکر رو جدا باید بکشیم. حالا من از این شکر 50 گرمی هم یه 2 قاشق میریزم توش که این راحت‌تر آسیاب شه. دارچینمونم که پودره. بسیار خب، چه عطری. این از این ترکیبمون رو میریزیم اینجا، این از این. الان چی کم داره؟ میخک رو داره، هل رو داره، جوز هندی هم داره. 2 قاشق چای تا مرباخوری دارچین اضافه میکنم. اینو ترکیب میکنیم. عالی عطرش، خیلی خوب. این از این بره کنار. 70 گرم گردو داریم که اینم باید تقریبا تا یه حدی آسیابش کنیم. تو همین آسیاب میکنم. من تا حالا تو این کار نکردم. ببینیم چطور میشه. زیاد تکای درشت توش نداشته باشه، به خاطر اینکه وقتی میذاریمشون بین کلوچه هامون ممکنه که سطح کلوچه‌مون رو زخمی کنه یا پاره کنه یا بزنه بیرون. بنابراین خوردش کنید تا حد ممکن. همین الان که عطر گردو در هواه و عطر اون ادویه ها، بوی کلوچه رو میتونم حس کنم. یعنی جدا جدا تو هوا میشنویدشون، از ترکیبشون میتونید حس کنید که بوی کلوچه میده. خیلی خوب، برای باقی کارمون باید بریم پای گاز و بریم اونجا بهتون نشون بدم که مرحله بعد ما چه هستش. یک مایتابه از اینجا برمیدارم، یه شعله پخش کن گذاشتم روی اجاق گاز که حرارتمون رو ملایم کنه. 60 گرم کره اضافه میکنم توش، صبر میکنم که آب بشه.
به این 60 گرم کره 30 گرم روغن مایع اضافه میکنم. حالا 70 گرم آرد دارم، همین آرد 3-0 که اون رو اضافه میکنم به کره و هم میزنم. دیگه اینجا نباید دست نگه دارید، باید مدام پشت هم بزنید تا آردتون خیلی گلوله نشه. یه مقدار که آردتون یک نواخت شد، یعنی یه ترکیب این چنینی بهتون داد، 60 گرم شکر داریم که اون رو اضافه میکنیم. من همینجوری هم میزنم تا یه مقداری خامی آردمون گرفته بشه. 70 گرم هم آب کشیدم کنار گذاشتم، ولرم دماش و اون رو هم کنار دستم گذاشتم. یه مقداری که احساس کردم آردمون از خامی در اومده، کم کم یه مقداری بهش آب رو اضافه میکنم. الان فعلا تمرکزم اینه که شکر رو کاملا حل کنم توی مواد. خب کم کم آب رو بهش اضافه میکنم. کمکان ترکیب کنید. نیمی از 70 گرم رو اضافه میکنم. باقی رو هم میریزم. 2-3 دقیقه دیگه به هم زدن ادامه میدم، یه مقداری غلیظ‌تر بشه، بعد از روی شعله برمیدارم. باید یه همچین بافتی کم کم بهمون بده، خیلی هم نذارید تیره بشه بچه‌ها. خب من اینو الان از روی شعله دیگه برمیدارم. تا اون زمان من یه مقداری کماکان ترکیبش میکنم، چون هنوز ظرفم داغه، نمیخوام که یک سمتش بسوزه یا تیره شه. این ترکیب رو میتونید بدون کره هم درست بکنید و فقط با آب و آرد باشه، اما کره خوشمزه ترش میکنه. میتونید از روغن‌های اصیل هم استفاده بکنید، حتی روغن‌های طعمدار محلی، کره‌های محلی، خیلی به ذائقه خودتون بستگی داره. چون ما می‌خوایم که باز بهش الان شکر اضافه کنیم، اون 50 گرمی که گفتم بهتون، زمان اضافه کردنش در این مرحله است، یه مقداری که این ترکیبمون خودش رو بگیره، اما اجازه میدیم خنک بشه که وقتی شکر رو اضافه می‌کنیم شکرمون رو آب نکنه. نمی‌خوایم دیگه اون شکرمون آب بشه، می‌خوایم که اون تکسچر و بافتش زیر دندونمون بیاد. خب بریم اون سمت. این بافت تا اینجای مواد مغزی مونه، هنوز ازش بخار بلند میشه. میبینید یه مقداری که باز دماش بیاد پایین تر، از این هم منسجمتر و سفت‌تر میشه، به خاطر اینکه کرش خودش رو میبنده. عطرش مثل حلواه، عطر حلوا میده، ولی خب آردش رو نذاشیم اونقدر تیره شه که عطر قوی بگیره دیگه، نمیخواستیم هم بگیره. توی این مرحله گردومون رو بهش اضافه میکنیم. حالا در کنار این مواد معطرمون رو هم اضافه میکنیم. گفتم ترکیباتش رو دیگه: دارچین، جوز هندی، میخک و هل درست حسابی و فراوان. 50 گرم شکرمون هم باقی مونده بود که این 50 گرم رو هم اضافه میکنم و حالا همه رو با هم ترکیب میکنم. رنگ موادمون بعد از اینکه ترکیب میشن باید تیره شه، به خاطر وجود دارچین و اون لکه هایی که میبینی در واقع لکه های گردوه. خیلی خوب، جمعش کنید. هنوز یه ذره گرما داره، ولی میبینید اصلا چسبندگی نداره، جمع میشه کاملا. حالا اینو میذارم در یک ظرف دیگری، بهش فرصت بدیم خنک شه، چون میخوایم دیگه کاملا منسجم شه و بتونیم گلولش کنیم. تو تابمون هم خالی. پس این شد مواد میانی. یه 10 دقیقه این بره بیرون کنار خمیر، منجمد هم میشه. من بهتون برمیگردم دیگه، همه کارامونو کردیم. بچه ها من آوردمشون از بیرون داخل، قشنگ این که صفر شده، به اندازه‌ای که بتونیم گلولش کنیم صفر شده. ترازو آوردم، کاغذ نسوز آوردم، باید با حوصله اینا رو اینجا چیز کنیم دیگه، آمادش بکنیم که یهو با هم انجامش بدیم. پلاستیک اینم برداریم. یا الان نمیچسبه به دست. حالا بریم جلوتر ببینیم چجوریه. خب کاری که باید بکنیم اینه که هر اندازه‌ای که خمیر برمی‌داریم باید به اندازه نیمی از وزنش از این مواد میانی داخلش بذاریم. یه چیز میانگین میتونه این باشه، مثلا 15 گرم مواد میانی، 30 گرم خمیر
و مجموعش میشه یک کلوچه 45 گرمی. حالا یه مقداری هم رطوبت از دست میده دیگه. یا مثلا میتونید 20 گرم مواد میانی، 40 گرم خمیر، کلوچه های 60 گرمی. استانداردش بین همون 15 گرمه، 10 تا 15 گرمه و ما هم بیاین همون گلوله های 15 گرمی ازش درست بکنیم. قشنگ 15 گرم میکشم، گلوله‌ش رو میکنم و آماده میذارم کنار دستم. اگر این کار رو نکنید، یعنی همه رو اندازه نگیرید و این پروسه رو طی نکنید، یه مقداری اتفاقی میفته، این کلوچه‌هاتون قد و نیم قد میشه دیگه. آخری چقدره؟ اگه موادمون رسید 3 تا کلوچه کوچولو درست کنیم. خیلی خوب، شما بینید بریم سراغ خمیر. حالا وقتشه که خمیر رو چونه کنیم، ولی بیاین قبلش بریم فر رو هم روشن کنیم. فرتون رو بذارید روی 180 درجه، چون مثلا 1 رو 20 دقیقه کار داریم، بذارین فرتون حسابی داغ بشه. کنار. چقدر؟ 15 گرم، 30 گرم، 2 برابر. ببینیم اوضاعش چجوریه. چسبناکه. 27 تا، این 30 تا. نه چسبناک نیست. میبینید؟ فقط حین ورز دادن زیاد توی دستتون چیز نکنید که گرمای دستتون باعث نشه خمیر به روغن بیفته. سریع یه مقدار حتی الان میشه، ولی سریع گلوله کنید بذارید کنار. ته خمیر یه مقداری باقی مونده، هرچی مونده رو یعنی به ما 3 تا کلوچه کوچیک میده، مثلا 10 گرمی. اینم 3. خیلی خوب. چند تا داریم؟ 1 2 3 4 5 6 4 تا 24 تا، 3 4 تا 12 5 6 درسته. این از مواد میانی مغزی کلوچه‌ها، این از خمیر خود کلوچه‌ها و بریم برای اینکه درستشون کنیم. یه نزدین مغزی‌ها رو برمی‌دارم، گلوله‌های مغزی‌ها رو دستم هم یه مقداری خیس کردم. البته برای این نه، برای خمیر رطوبت کمکتون میکنه. میون 2 تا دستتون یه مقداری فشارش بدید، میبینید به این حالت در بیاد. حالا اینو میذارم کنار. یه دونه خمیر برمی‌دارم، یه مقداری بازش میکنم، حاشیه ها رو هم بیشتر، یعنی حاشیه رو بیشتر باز میکنم. یه مقدار خمیرمون چسبنده است، ایرادی نداره. یکی از اینا رو میذارم وسطش، لبه ها رو جمع میکنم. حالا سعی میکنم لبه ها رو به هم برسونم، رو هم دیگه تا میکنم و بخچش میکنم. خیلی خوب. این از این. برگردونید خمیرتون رو، یه ذره صاف و صوفش کنید، بیاد روی صفحه. میتونید یه پلاستیک بذارید یا یه تیکه کاغذ نسوز بر صورت، برای اینکه سطحش یک دست و یک نواخت بشه. بهتره که دست مستقیم رو روش فشار نیارید. بعد با 2 انگشتتون یا با هر وسیله سطح صافدار دیگری روش رو پخش کنید. خب بیایم براش رومال درست کنیم. یه تخم مرغ داریم، حدوداً یه قاشق مربا تا غذاخوری عسل بهش اضافه میکنیم، یه پینچ نمک، کمی وانیل مایه. رومال کلوچه‌های سنتی یه مقداری تیره است، حسابی تیره است. کمی بهش پودر کاکائو میزنیم. یک قاشق چایخوری من به این ترکیب پودر کاکائو اضافه میکنم. یه دور از صافی ردش میکنیم.
هم میتونید به همین شکل ساده بذارید بمونه، هم بعضی شیار میندازن. نمیدونم دیدید یا نه، الان این کارو میکنیم با. خب این از این. کجا گذاشتم؟ آها اینجاست. اگر از این شونه‌های پلاستیکی دارین که معمولا برای کیک و اینجور چیزا استفاده میکنن، میتونید از اینا استفاده کنید. کاری که میکنین اینه زیادم فشار نیارید. من اینجوری میکنم، مثلا یکی رو ساده بریم، از یه نقش دیگه استفاده کنیم. اگه سطح روی کلوچه هاتون یک نواخت نباشه مثل من میشه، یه کوچولو کنجد بپاشیم وسط هر کدوم. خیلی خوب. بره توفه. سینی فرو میارم با مراقبت بلندش میکنم. این از این 1 2 3 4 5 6 7 8 تا. خیلی خوب. میره در فر از قبل داغ شده در دمای 175 تا 180 درجه. اگه فرتون برقیه تا 170 هم میشه، 170 تا 175 درجه. المنت بالا و پایین رو من همزمان روشن میکنم و برای زمان 15 دقیقه چکش میکنیم. اگر دیدید سر 15 دقیقه نپخته که میتونید 1 دقیقه بیشتر کنین، ولی به احتمال زیاد زیر 15 دقیقه تا 13 دقیقه 14 دقیقه میپزه و نذارید زیاد بپزه که خوش بشه. بریم بعدی ها رو آماده کنیم. خیلی خوب. بریم درش بیاریم. بلندش نکنید بچه، یه مقداری که خنک بشه راحت خودش جدا میشه. سینیمونو میخوایم. بذاریم بچه ها رو، بچه ها بیان پایین، بچه ها بپریم بالا. قشنگ رنگ خوبی گرفته، عالی. نگاه کنین. درسته حالا زیاد گرد نیست که حالا مهمم نیست اگه حساس نشین، ولی همونه دیگه نیست. بسر من که همونه. روشو میپوشونم فعلا که خوش نشن. بریم برای آخرین سری آخر. دیدین این دوتا کوچولو ها شد، یه دونه رو یک کار قرفری کردم ببینم حالا چطور میشه. 4 تاشم میخوام ساده بذارم همینطور که میبینید. تقریبا با این که همه رو 15 گذاشتم، ولی تمام این چند سری رو بین 12.5 تا 13 دقیقه بیرون آوردم. بنابراین احتمال اینکه زودتر از 15 دقیقه بیاریم بیرون خیلی هست. حتما 5 دقیقه آخر برید چکش کنید. باورتون میشه این همه کلوچه داریم. خب بیام اینجا. خیلی خوب. این از کلوچه هامون. تا رو بذارم رو هم. میبینید تقریبا شبیه کلوچه های بازاری و بسته به این که چقدر میپزیدشون، زمان پختتون چقدره، میتونن رنگ‌های روشن تا طیف یه ذره ترتر و در واقع طلایی تری بگیره. اینا یه مقداری ترتره بچه‌ها، اینا که یه مقدار این رنگیه، ولی اگر زودتر برش دارید میبینید این روشنا رو، اینها نرم‌تر. الان براتونم یه دونه رو میشکونم توشو ببینید. و این سمت این بامزه ها که دیگه نگم دیگه خیلی بامزه‌ان. بیام اینجا. وای نگاه کنید. آخه خیلی نرمه. بفرمایید. نتیجه میگیریم که زمان پخت خیلی تاثیر داره روی بافتش، که در واقع دندونگیر باشه، زیر دندونتون بیاد، یا اینکه نرمتر باشه. به نظرم حتی میتونید بین 11-12 دقیقه تا 13 دقیقه 13.5 دقیقه زمانتون رو بین اون یک تلورانسی پیدا کنید و تستش کنید. طعم بی‌نظیره، خیلی عطریه، خیلی قوی تره و شما یک حسی از کیفیت میکنید. منظور از کیفیت از مرغوب بودن مواد اولیه است. خب وقتی شما خودتون درست میکنید، این ترکیب گردوی فراوون داره، ادویه فراوون داره، نگهدارنده نداره، بنابراین یک حسی از در واقع مرغوبیت بهتون میده. نمیتونم کلمه بهتری براش پیدا کنم. اینم که این دوتا فسقلیای ماه.
یه دونشون هم اینجوری کردم. یعنی اگه دلتون بخواد میتونید لقمه ایش هم بکنید. ببینید هم مغز داره هم خیلی بامزه است. خب بچه‌ها امیدوارم که از این اپیزود لذت برده باشین. در ظرف دربسته و چندین روز میتونید نگه دارید توی یخچال، بهتر غذا باز نمونه، خوش میشه. و خب تخم مرغ داره، نگه دارنده هم نداره، بنابراین باید حواستون باشه. اگر میخواین طولانی‌تر نگه دارید میتونید منجمدش کنید و بذارید توی فریزر و هر بار بیارید بیرون و یخزداییش کنید و نرم میشه و دوباره گرمش کنید. از طعمش نگم خیلی خوشمزه است، آیا کاملا شبیه 88% شبیه. و اون یه زاران هم بذارید به پای به هر حال فرموله کردنش، که من اگر مثلا به اصطلاح میگم قفلی بزنم روش و 10 سری دیگه بالا پایینش بکنم احتمالاً بهش میرسم، ولی واقعا لزومی نداره، همین 88% کافیه، خیلی شبیه. بنابراین امیدوارم درست کنید، ازش لذت ببرین. کاملا حس کلوچه لاهیجان رو براتون تداعی میکنه و به نظرم همین کافیه. قربونتون برم، مراقب خودتون باشین. تا اپیزود بعدی خیلی زود میبینمتون.